بینندگان تلویزیون ایران اینترنشنال و افغانستان اینترنشنال، آنچه می‌دیدید اولین نشست مطبوعاتی سخنگوی طالبان بود در کابل بعد از سقوط پایتخت افغانستان به دست این گروه. خبرنگارهای مختلف از رسانه‌های داخلی افغانستان و همینطور رسانه‌های بین‌المللی سوال‌های مختلفی از نمایندگان طالبان پرسیدن. همکارم بردیا افشین اینجا در استودیو با ماست و صحبت‌ها رو دنبال کرده. چند نکته بسیار مهم گفته شد، ولی هنوز در مورد اینکه آینده به چه شکلی خواهد بود، چقدر زنان نقش خواهند داشت، اصلا اجازه خواهند داشت در رسانه‌ها نقشی بازی کنن یا نه، جواب‌هاشون کم و بیش مبهم بود. باید گفتش که 11 روز پیش کسی انتظار نداشت که طالبان سلطه داشته باشه بر کل افغانستان و شاید هم کسی انتظار نداشت که این حرفا زده بشه، با اینکه به نظر میرسه پاسخ قاطعانه به اون مسائل داده نشده که بهش اشاره کردی. اما این نشست اولین نشست خبری بعد از 20 سال به نظر میرسه که ما با یک طالبان کاملا متفاوت، حداقل در کلام، در گفتمان، شاهد یک طالبان کاملا متفاوتیم و اینجا نه فقط جامعه بین الملل مخاطب طالبان بوده که به نظر میرسه که شهروندان در واقع افغانستان هم مخاطبش بودند. به نظر میرسه اون طالبانی که اونها معرفی میکنن یک طالبان آشتیجوی خشونت پرهیزه که دنبال انتقام جویی نیست، میخواد صلح رو تامین کنه و آزادی ها رو، اما همه در چارچوب یک چیزی، شریعت. اطمینان میده به جامعه بین الملل که بیان با طالبان به گفتگو بشینن، رو در رو، و حتی نگرانی هاشون رو مطرح کنن. از میگه که نگرانی های جامعه بین الملل از طالبان به نظر میرسه نگرانی های مشروعیه، اما برمیگرده توضیح میده اون چیزی که به عنوان خشونت دیده شده به خاطر این بوده، توپو میندازه تو زمین دولت قبلی، دولت اشرف غنی، و میگه به خاطر اینکه نیروهای امنیتی نبودن، به خاطر اینکه دولتی وجود نداشته، یک خلأ قدرت وجود داشته و اونجا خیلی ها مثلا غارت کردن با نام طالبان و یک تصویر دیگه از طالبان ارائه میده و با این حال این خشونت ها رو از سر خود طالبان جدا میکنه. اما وقتی ازش میپرسن آیا طالبان با 20 سال پیش فرقی کرده، میگه که از نظر ایدئولوژی فرقی نکرده، اما طالبان الان تجربه داره، گفته سخنگوی طالبانه و طالبان الان دانش رو داره. ولی مسائلی که بهش اشاره کردی رو میتونیم تک تک بپردازیم. اما مثلا در مورد مسئله زنان که هم نگرانی بسیاری از جامعه افغان نگرانی گسترده‌تر از جامعه زنان و کودکان افغانه و نگرانی جامعه بین الملل، باز هم تاکید داره که زنان یک در واقع بخش کلیدی جامعه اند، آزادن که کار بکنن و درس بخونن، اما در چارچوب شریعت. این چارچوب شریعت باید مای آخرش خیلی مهمه. شاید ایرانی‌ها بیش از هر کس دیگری با این موضوع آشنا باشن که مثل قانون اساسی جمهوری اسلامی که همه چی درش آزاد هست به جز اون بخش آخرش که به شرطی که منافی اسلام نباشه. به خصوص افغان‌ها که اصلا تجربه حکومت طالبان رو 20 سال پیش هم داشتن. دقیقاً این بحث در مورد رسانه‌ها هم مطرح شده. اونجا مطرح میکنه که در مورد رسانه‌هایی که اگر آزادانه یا منصفانه بخوان کار خودشون رو بکنن، آزادن هر کاری که دلشون بخواد بکنن، اما در چارچوب شریعت و البته در چارچوب منافع ملی. و همون در واقع اون چیزی که تو به عنوان ابهام بهش اشاره کردی میتونه همون قوانین شریعت باشه. به هر حال میدونیم که طالبان از نظر ایدئولوژی اونجوری که خودشون میگن فرقی نکردن و پابند بودن به شریعت. و اون چیزی که رقم زدن که جامعه جهانی رو نگران میکنه با استناد به اون چیزی بوده که خوانش آنها از شریعت بوده و این رو الان میگن در مورد مثلا زنان و در مورد رسانه میتونن در واقع رقم بزنن. اما همون یه گوشه‌ای که گفتم که اشارهشون به جامعه بین الملل، که از جامعه بین الملل میخوان که بیان با طالبان تعامل کنن، صرفا میگه نه فقط برای تأمین اجتماعی مردمان افغان، اشاره داره به تأمین رفاه، معیشت و رشد اقتصادی در واقع افغانستان و میگه که ما صحبت‌هایی کردیم با دولت‌های مختلف در مورد مسائل اقتصادی. روشن نیست چه دولت‌هایی، ولی می‌دونیم که به هر حال روسیه، چین و حتی ترکیه استقبال کردن از پیام‌هایی که الان طالبان داده و خیلی اونها رو پیام مثبت ارزیابی کردن. اجازه بده بریم به خود کابل. بلال نوری خبرنگار آزاد از این شهر با ماست. آقای نوری، فکر می‌کنید چقدر اولین سخنرانی مطبوعاتی طالبان در کابل این ابهام‌ها و این سردرگمی‌هایی رو که در 48 ساعت گذشته در افغانستان بوده جواب دادن؟ بدون شک که 4 تا موردی که طالبان روی امروز بحث کردن، یا ای که ذبیح‌الله مجاهد برای نخستین بار که روی پرده تلویزیون ظاهر شد روش بحث کرد، این بود که مردم، سفارتخانه‌ها، نهادهای خارجی فعال در افغانستان، یا ای که خبرنگاران و زنان هست.
روی از این مسئله حرفای در کابل در افغانستان هم گوش به گوش میشه، هر کسی دید خود را ابراز میکنه. اما آنچه که ذبیح‌الله مجاهد سخنگوی گروه طالبان بیان کرد درست و دقیق موضوعی است که مردم افغانستان رویش فکر میکنن که آیا طالبان به حقوقی که بر زنان میگن متحد هستند، آیا آنچه که در کنار متحد بودن حقوق زنان در عرصه‌های مدنی، تجارتی، هر بخشی که بوده آیا به گونه درستش و پیش میره یا که خیر؟ این حرفایی است که از صبح تا حالا گوش به گوش میشد. اما در کنار از این حرف دیگری که تازه در شبکه‌های اجتماعی و روی ذهنیت مردم پخش شده اویی است که آقای امرالله صالح گفته که خودش سرپرست حکومت است و در افغانستان است. از 3 روز میشه که حکومت هیچ سرپرست نداشته، اما امروز آقای صالح گفته که پس از اینکه رئیس جمهور از افغانستان فرار کرده یا بیرون شده، او مکلفیت هایی که حکومت برای یک فرد داره یا برای یک فرد اول کشور داره، او این مکلفیت ها را داره. دقایق پیش جان کربی سخنگوی پنتاگون هم گفتش که یک کانال ارتباطی بین نیروی نظامی آمریکا و طالبان برقرار هست و با طالبان در حال صحبت هستن. آقای جان کربی گفته که گمان میکنه بین 5 تا 10 هزار آمریکایی همچنان در کابل باشن و منتظرن تا به فرودگاه برن تا از این کشور خارج بشن. بردیه طبیعتا همونقدر که مردم افغانستان دارن این کنفرانس مطبوعاتی رو دنبال میکنن، جهان هم داره دنبال میکنه، به خصوص نگرانی ها در مورد 20 سال پیش موقعی که القاعده مأمنی داشت در افغانستان به کمک همین حکومت آن موقع امارت اسلامی طالبان و همینطور سرنوشت روابط دیپلماتیک آیا کشورهای دیگر برخلاف 20 سال پیش که فقط 3 کشور طالبان رو شناسایی میکردن میتونن روابط دیپلماتیک داشته باشن با اینها یا نه؟ الان به نظر میرسه که جامعه بین‌الملل به هر حال چه در غرب و چه قدرت‌های منطقه شرق به دنبال اینن که به یک صدای واحد برسن، تلاش‌هایی می‌کنن. یکی از عمده نگرانی‌هایی که با وجودی که ما می‌بینیم که چین نزدیکی میکنه به طالبان، اما یک نگرانی عمده داره، مثلا وجود گروه اسلامگرای ترکستان شرقی، این حزب اسلامگرای ترکستان شرقی که در مرز غربی چین میتونه برای چین و به خصوص با وجود ناآرامی ها در ترکستان چین، شینجیانگ و اویغورها میتونه براشون نگران کننده باشه. بنابراین میدونیم با وجود اختلافات بین چین، روسیه و غرب یک چیزی فصل مشترکشونه، این که افغانستان هیچگاه تبدیل نشه به خاکی که در اون تروریست ها میتونن ظهور و بروز کنن و به جاهای دیگه آسیای میانه، اروپا و یا جای دیگه برسن. بنابراین اینجا حداقل در 2 مرحله سخنگوی امارت اسلامی طالبان تاکید داشت که اجازه نمیده افغانستان تبدیل بشه به خاکی برای اینکه گروه‌های تروریستی بروز و ظهور کنه. خودش تاکید کرد که طالبان گروهی که نمیخواست مبارزه کنه ولی برای استقلال بوده این تلاشایی که کرده که مبارزه کرده و البته این عمده ترین نگرانی بوده که تا به حال جامعه بین الملل نشون داده. البته در کنار اینکه تأمین کنه اون کسی که در واقع استیلا داره بر خاک افغانستان حداقل تأمین کننده امنیت اتباع خارجی باشه، اتباع خود افغانستان باشه و همینطور دیپلمات ها، اما این مهمترین چیز بوده برای اینکه به اون دوران گذار و در واقع دولتی که جامعه بین الملل میخواد شکل بده، دولتی باشه که فراگیر باشه و همه صداها توش شنیده بشه. پیش از همه اینها اون نگرانی عمده است، نگرانی که به نظر میرسه که پیشتر هم در مثلا ناتو دبیر کلش تاکید داشت که گزارش‌هایی رو دریافت کردن نشون میدن که به نظر میرسه گروه‌های تروریستی در حال شکل گیری ان، اما جوابی که طالبان میده میگه که خلای قدرت وجود داشته و ما اتفاقا اگه میبینیم بر روی وانت‌ها سواریم برای اینکه بتونیم امنیت رو به خیابون‌ها بیاریم. بنابراین اینجوری میخواد به جامعه بین‌الملل اطمینان بده که نه، ما اجازه نخواهیم داد که مثلا اینجا جایی باشه که چیزی چون القاعده شکل بگیره. جالبه در حالی که ذبیح‌الله مجاهد سخنگوی طالبان در کابل در حال برگزاری اولین نشست مطبوعاتی این گروه بود، همچنان 5 تا 10 هزار شهروند آمریکایی در کابل هستن. اونطوری که پنتاگون گفته تصاویر زنده‌ای هم که می‌بینید مربوط به شهروندان فرانسوی هستش که از کابل به فرانسه برگشتن. دیشب هم تعدادی از سربازان فرانسوی در فرودگاه کابل امنیت این فرودگاه رو همراه با
نیروهای آمریکایی برقرار کردند. شرایط در فرودگاه کابل بعد از ناآرامی‌های اولین روز ورود طالبان به این فرودگاه کم و بیش به حالت عادی بازگشته. ایالات متحده آمریکا گفته که تلاش نخواهد کرد تا شهروندان افغان رو از شهرهای دیگر به فرودگاه بیاره، اما 5 تا 10 هزار آمریکایی که در شهر همچنان هستند رو تلاش خواهد کرد تا از راهی امن به فرودگاه کابل برسونه و از آمریکایی‌ها خواسته که دیگه نیازی نیست در پناهگاه باشند. گفتگوهایی هم بین آمریکا و طالبان به نظر میاد که در جریان هست. بیننده پوشش ویژه ما هستید از اولین نشست خبری گروه طالبان در افغانستان بعد از سقوط کابل به دست این گروه. مردم افغانستان در چند روز گذشته شاهد تبدیل افغانستان به کشوری متفاوت با 20 سال گذشته بودند. افغانستانی بدون حمایت آمریکا و غرب، کشوری که رئیس جمهوریش از کشور گریخته و طالبان آسوده بر صندلی‌های ارگ ریاست جمهوری در کابل تکیه زده. جهان از پیشرفت غیر قابل باور طالبان مات و مبهوته و بسیاری از مردم افغان به خصوص زنان و دختران نگران آینده نامعلوم در این کشور که حالا تحت سلطه طالبانه. امشب وضعیت افغانستان رو زیر ذره بین میبریم. نقشه‌ای که الان پشت سر من خواهید دید دیروز افغانستان. رنگ قرمز تمام جاهایی است که تحت کنترل طالبانه که حالا کابل پایتخت افغانستان هم جزو اونهاست. در واقع تنها جایی که هنوز تحت سلطه طالبان نیست اون نقطه زرد در شمال شرقی افغانستان هست، یعنی ولایت پنجشیر که میتونه تبدیل به مرکز ائتلاف مقاومت علیه طالبان بشه. اگر نقشه دیروز رو با نقشه 10 روز پیش مقایسه کنید احتمالاً از پیشرفت سریع طالبان متعجب میشید. میبینید که هنوز مزار شریف و کابل و قندهار در دست دولت مرکزی بوده و شاید کسی پیش بینی نمی‌کرد طالبان چنین سریع به کابل پایتخت برسه. و اگر 4 سال به عقب بریم و نقشه رو با وضعیت حال حاضر مقایسه کنیم می‌بینیم که دولت با رنگ آبی به وضوح به طالبان با رنگ قرمز برتری داشته. مناطق خاکستری هم ولایت‌ها و شهرهایی هستند که طالبان در اونها حضور داشتند اما کنترل اوضاع به دستشون نبود. و این هم وضعیت مرزها و حضور طالبان در اونهاست. می‌بینید که طالبان بسیاری از گذرگاه‌های مرزی رو تحت کنترل داره و این یعنی اینکه واردات و صادرات کالاها هم حالا تحت نظارت طالبان انجام میشه. مثلا اسلام قلعه در مرز ایران که گمرک فعالی هم داره پتانسیل ماهانه 20 میلیون دلار گردش مالی از صادرات و واردات داره. افغانستان 38 میلیون جمعیت داره و به 34 ولایت تقسیم شده. ولایت‌ها هم به ولسوالی‌ها تقسیم میشن. ولایت معادل استان در ایرانه و ولسوالی هم چیزی شبیه به شهرستان در ایران. این 5 تا ولایت پرجمعیت‌ترین ها هستن که روی نقشه می‌بینید. بلخ و هرات و ننگرهار و قندهار و البته کابل با 4 میلیون و 500 هزار نفر یعنی 12% جمعیت پرجمعیت‌ترین ولایت افغانستانه. با اینکه طالبان وعده داده که در فکر انتقام نیست، همونطور که در کنفرانس مطبوعاتیشون هم شنیدید مردم تحت سلطه طالبان در امان هستند، اما برخی از مردم با تجربه و خاطره‌ای که از حکومت سابق طالبان دارن به دنبال فرار از افغانستانند. این نقشه نشون میده که 2,600,000 پناهنده رسمی افغانستانی وجود داره. از این تعداد 86% به کشورهای همسایه مثل ایران رفتن. روی نقشه تعداد پناهندگان اهل افغانستان در ایران 780,000 نفر ذکر شده. علاوه بر این تعداد البته برآورد میشه که بیش از 2 میلیون مهاجر افغان که فاقد مدارک قانونی هستند هم در ایران ساکنند. آمار پناهندگان مهاجران جدایی از آمار کسانیه که بر اثر پیشروی طالبان در ماه‌های اخیر در داخل خود کشور جابجا و یا آواره شدند. طبق آمار آژانس پناهجویان سازمان ملل متحد از اول سال میلادی جاری تا همین هفته پیش بیش از 500,000 نفر از شهروندان افغانستان آواره شدند. فقط در ماه گذشته بیش از 190,000 نفر مجبور به ترک خونه هاشون شدند. ما به بی اهمیت هستیم چون که تو ایران افغانستان بودیم میامدیم. من نمیتونم یک لحظه حتی اشکام نگه دارم. مجبورم هی تمیزشون کنم تا تونستم یه همچین ویدیویی رو بگیرم.
هرچند طالبان وعده داده که برای حقوق زنان تحت حکومت اسلامی احترام قائله، اما آمارهای پیشین نشون میده باید با دید تردید به این وعده و وعیدها نگریست. این مقایسه بین حقوق زنان هنگام برقدرت بودن طالبان و سالهای بعد سرنگونی اونها. سال 83 کمتر از 10% دختران افغان در مقطع ابتدایی درس می‌خوندن و همونطور که می‌بینید در سال 96 این عدد به 33% رسید. این نمودار هم تأکیدی بر آزادی بیشتر زنان در نبود طالبانه. امید به زندگی در میان زنان که هنگام سقوط طالبان 56 سال بود، در سال 96 10 سال بیشتر شد و برای مثال همین پارسال 21% کارمندان دولت زن بودند. هنگام حکمرانی طالبان این عدد 0 بود. به خاطر جنگ‌های طولانی مدت در افغانستان و گرایش‌های مذهبی کلاً نرخ باسوادی در افغانستان در قیاس با میانگین جهانی پایینه. با این همه باز هم تفاوت و تبعیض رو میشه در این نمودار پشت من مشاهده کرد. می‌بینید که در مقابل حدوداً 55% مردان افغان دارای سواد، فقط حدود 30% زنان باسوادند. حالا طالبان 20 سال بعد از سقوط به دست نیروهای آمریکایی دوباره و با خروج نیروهای آمریکایی به قدرت بازگشته. آیا میشه به وعده‌های دموکراتیک طالبانی که حالا با پشتوانه ایران و چین و روسیه قدرتمندتر از گذشته به میدان اومدن باور داشت؟ یا حکومت اسلامی طالبان خیلی زود هرچه افغان‌ها در این 20 سال رشته کردن پنبه خواهد کرد؟ جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا دیشب در رابطه با وضعیت افغانستان صحبت کرد. او با دفاع مجدد از خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان گفته سربازان آمریکایی نباید در جنگی کشته بشن که خود افغان‌ها حاضر به انجامش نیستن. من محکم پشت تصمیم خودم هستم. بعد از 20 سال من متوجه شدم که هیچ وقت زمان مناسبی برای خروج نیروهای آمریکایی وجود نداشت. به همین دلیل هم ما هنوز اونجاییم. حقیقت اینه که این امر سریعتر از چیزی که ما پیش بینی می‌کردیم ظاهر شد. حالا هم چه اتفاقی افتاده؟ رهبران سیاسی افغانستان تسلیم و از کشورشون فرار کردند. ارتش افغانستان سقوط کرد که گاهی اوقات حتی تلاشی هم برای جنگیدن نکرد. نیروهای آمریکایی نمیتونن و نباید در جنگی باشن و در اون جنگ بمیرن که خود نیروهای افغان تمایلی برای جنگیدن برای خودشون ندارن. that Afghan forces are not willing to fight for themselves. اینجا در استودیو آرش آرامش، کارشناس امنیت ملی، و افشین شاهی، استاد روابط بین‌المللی همراه من هستن. آقای آرامش، با شما شروع می‌کنم. این چه جنگی بود؟ چه دستاوردی داشت؟ چه اتفاقی افتاد بعد از 20 سال؟ اگر ورژن رسمیش رو بخواهید، حضور نظامی ایالات متحده در افغانستان یک دلیل اصلی داشت. برخلاف جنگ عراق که اول بحث تسلیحات و کشتار جمعی بود که پیدا نشد و بعداً هم مسئله اشاعه دموکراسی بود، در افغانستان حضور ایالات متحده بعد از 11 سپتامبر 2001 بود که القاعده که مأمنی داشتن در آغوش طالبان اونجا برنامه‌ریزی کردند و حمله کردند به ایالات متحده با 4 هواپیما، 2 تا در نیویورک، یکی که در پنسیلوانیا ساقط شد و اون یکی هم در پنتاگون رفت. بعد از اون ایالات متحده برای از ریشه کندن القاعده مجبور شد که به افغانستان بره که تحت سلطه طالبان بود. 2 اتفاق افتاد در این 20 سال اخیر. اتفاق اول این بود که خب القاعده با اون هسته‌ای که بود کاملا متلاشی شد. القاعده‌ای که الان ظهور بکند از این خاکستر افغانستان تحت طالبان یک ماهیت دیگری خواهد داشت، ولی اون ماهیت ضد آمریکایی، تروریستی و اسلام سیاسی سنی رو خواهد داشت. اون موقع بعد افغانستان بود، الان سومالی و شمال آفریقا و جای دیگه دنیا هم گسترش پیدا کرد. و دوم این که اسامه بن لادن کشته شد. این 2 هدفی بود. ولی این که آقای بایدن بیاد بگوید که مثلا این تقصیر فلان دولت است، ببینید از در این 20 سال اخیر 8 سالش رو خود آقای بایدن معاون رئیس جمهور بوده، مسئولیت داشته. و چه بخوایم بگیم آقای ترامپ با اینها معامله کرد، آقای پامپئو بود که می‌خواست اینا رو به کاخ سفید دعوت کنه. حالا هر زد و بندی که با طالبان بود و نبود و هر کم و کاستی که دولت مرکزی افغانستان داشت، ولی الان تحت نظر و تحت مسئولیت آقای بایدن خروج انجام شده. بسیاری هم با خروج مشکل ندارن، با نحوه خروج مشکل دارن، با اون طوری که ایالات متحده خارج شد.
برگردم به نکته که شما فرمودید، بله اتفاقا یکی از معادلات، یکی از متغیراتی رو که ایالات متحده بهش نگاه میکنه که چرا نیاز نداره به حضور نیروهای رزمی و زمینی این هستش که در این 20 سال نشون داده که استفاده از پهپادها در افغانستان، پاکستان، یمن و سومالی بسیار مؤثر بوده و نیاز ندارد به نگه داشتن یک قوه بزرگ رزمی در خاک افغانستان. ولی بازم میتونیم صحبت بکنیم که چرا میشود گفت که حتی نگه داشتن قوای کوچکی شاید 3500 نفر و به خصوص از اون مهمتر اونهایی که ماموران قراردادی بودن، یعنی پرسنل غیر نظامی بودن که اصلا چیزی مثل نیروی هوایی افغانستان رو قابل پرواز میکردن. موقعی که ارتش ایالات متحده خارج شد اون یه بخشش بود. بخش اصلی که اینجا مشکل ساز شد اون کانترکتورها یا اون نیروهای قراردادی بودن. خب ارتش افغانستان از لحاظ تکنیکی و از لحاظ علمی نمیتونست هواپیماها، هلیکوپترها و تسلیحات خودش رو سرویس بکنه و عدم حضور اونها نه تنها یک مشکل لوجستیکی ایجاد کرد، یک مشکل بسیار بزرگ روانی هم بود برای نیروهای اردوی ملی افغانستان و پلیس ملی. آقای شاهی، اسمی به جز شکست برای این نمیشه گذاشت و انصافا الان اگر آقای ترامپ در قدرت بود همه انگشت اتهام متوجه او احتمالاً میکردن. چقدر این شکست الان که اسم دیگری واقعا من نمیتونم واسش تصور بکنم رو میشه متوجه دولت فعلی دونست، چقدر میشه متوجه دولت قبلی آمریکا دونست؟ آقای فرهزاد، من فکر میکنم حتی فراتر از شکستم ما میتونیم بریم، ما به این میتونیم بگیم یک تراژدی بزرگ انسانی. و من استناد میکنم به صحبت‌های امروز رئیس جمهور آلمان که گفت که ما شاهد به وقوع پیوستن یک تراژدی بزرگ انسانی هستیم و به خطاب به غرب گفت که همه ما در این مسئولیم. به رغم خیلی از تصمیمات خوبی که در 6-7 ماه گذشته آقای بایدن در دوران زمامداریش گرفته، به نظر من رویکرد بایدن در قبال افغانستان به عنوان یکی از تاریک‌ترین لحظات تاریخ روابط بین‌الملل ایالات متحده شناخته خواهد شد و این شکست و این تراژدی رو از دید من میشه از چند منظر متفاوت تفسیر و تحلیل کرد. منظر اول خب منظری است که من فکر می‌کنم برای همه هویدا است، اون بعد استراتژیکش. ایالات متحده چرا در بیشتر از 70 یا 80 کشور حضور نظامی داره، بیشتر از 200,000 پرسنل نظامی در اقصانقاط دنیا داره؟ هدف اصلیش این هست که مانع گسترش نفوذ کشورهای متخاصمی مثل جمهوری خلق چین، مثل جمهوری اسلامی، مثل روسیه بشه. و با این رویکردی که بایدن از خودش نشون داد، عملاً یکی از مهمترین کشورها حداقل در بعد استراتژیکش رو دو دستی تقدیم به جمهوری خلق چین، دو دستی تقدیم به روسیه، پاکستان و تا اندازه‌ای جمهوری اسلامی کرد و این یک اشتباه بسیار فاحش هست که منافع امنیتی و سیاسی ایالات متحده رو در بلند مدت بدون شک تحت شعاع قرار داد. بعد بعدی که خیلی کوتاه میخوام بهش اشاره بکنم، بعد اخلاقیه. درسته در مباحث روابط بین‌الملل وقتی که در مورد اخلاق صحبت بشه شاید به شما بخندن، اما رهبری جهان آزاد یک پیش‌شرط‌های اخلاقی هم داره. رهبری جهان آزاد یک پیش‌شرط‌های انسانی هم داره و این پیش‌شرط انسانی یک بعد گفتمانی هم داره. فراموش نکنیم که ایالات متحده در جنگ سرد فقط با نیروی اقتصادی و نظامیش نبود که علیه اتحاد جماهیر شوروی پیروز شد، بلکه یک گفتمانی را نمایندگی می‌کرد که اون گفتمان در مورد حقوق بشر بود، در مورد آزادی بود، در مورد عزت انسانی بود. وقتی که آقای بایدن میدونه با خروجش میتونه همچین فاجعه‌ای رو در افغانستان به ارمغان بیاره، یک مسئولیت بسیار مهم اخلاقی رو متوجه ایشون میکنه و این شکست اخلاقی میتونه روی اون مباحث گفتمانی ایالات متحده هم تأثیر بذاره. کشوری که خودش رو رهبر جهان آزاد میدونه، رئیس جمهوری که وقتی که روی کار اومد تصمیم گرفت و عملاً در کارزار انتخاباتیش اشاره که میکرد که ما مسائل حقوق بشری رو میخوایم در رأس امور قرار بدیم و متاسفانه اتفاقاتی که در چند روز گذشته افتاده خلاف تمام اون ادعایی میشد که آقای بایدن در دوران کارزار انتخاباتیشون در موردشون صحبت میکرد. آقای آرامش، موافق هستید آیا که آقای بایدن هم به افغانها پشت کرد، هم به ارزش‌های آمریکایی که آقای شاهی بهش اشاره کرد و افغانستان رو دو دستی همونطور که آقای شاهی گفت در اختیار رقبای آمریکا دست کم اگر نه دشمنانش در منطقه قرار داد؟ چند تا سوال پیش میاد. سوال اول این هستش که افغانستان از لحاظ طولانی مدت، دراز مدت چه منفعت استراتژیکی برای ایالات متحده داشت؟ این یک سوال بزرگی است.
دوم، این انتقاد رو الان شما نگاه میکنید به نمایندگان جمهوری خواهی که رأی دادند که حتی کمک نکنیم به آوردن و استقرار اون شهروندان افغانستان که به ما کمک کردن در خاک افغانستان، به خصوص از جناح راست افراطی، افرادی که کاملا میخوان یک حکومت یا سیاست خارجی آمریکا بسیار منزوی باشه، آیسولیشنیست باشه و اصلا در به تداخل یا به قول معروف رفتن به کشور دیگه اعتقادی ندارن. این رو شما در چپ افراطی هم میبینید. بعضی از نماینده های مجلس اینطور هستن. کلا از سال 2006 به این ور، بعد از جنگ‌های عراق و افغانستان سال 2001، عراق از 2003 به بعد، در سال 2006 اولین باری بود که دیدیم یه عده زیادی از نماینده‌های مجلس جمهوری‌خواه کرسی‌های خودشون رو به خاطر جنگ عراق از دست دادن. اون سالی بود که آقای بوش حتی وزیر دفاع خودش رامسفلد رو اخراج کرد. از سال 2006 به این ور هر رئیس جمهوری که آمده با دو قول آمده: این که دیگر در خاورمیانه و آسیای میانه ما حضور نظامی نخواهیم داشت و حضور نظامی رو تقلیل خواهیم داد. اوباما این کارو در عراق کرد. ترک داریم تا ترکی که داری با هواپیما میری افغان‌ها به هواپیمات وستن خیلی فرق داره با ترکی که آروم باشه. اینطور نیست؟ آقای اوباما این تبع رو و این هزینه رو در عراق داد. آقای ترامپ شروع کرد و این پروسه رو راه انداختن بدون گذاشتن هیچ نقشه‌ای برای خروج ایالات متحده و بایدن هم این نقشه رو به جای اینکه بردارد بیشتر در اون تأمل و تفکر بکنه. همونطور که آقای ترامپ تونست از قرارداد برجام آقای اوباما بیاد بیرون، طبیعتا آقای بایدن هم میتونست از توافق ترامپ نقضش بکنه دیگه، نمیتونست؟ مسئله اینه که نمیخواستن. هدف سیاسی هر دو، یعنی هم قول سیاسی انتخاباتی آقای اوباما مثلا آقای بایدن و هم قول سیاسی انتخاباتی آقای ترامپ این بود: خروج از افغانستان. هیچ کدوم نگفتن میخواهن تا پایان مدت، به قول معروف تا نهایت ایالات متحده نگه دارن. در این نحوه خروج بحث است. چرا که نه؟ چون هیچ کدوم از اینها انتظار نداشتن که برخلاف آنچه که فرماندهان میدانی بهشون گفته بودن، انتظار نداشتن که کابل به خصوص به این سرعت سقوط بکنه. ولی کاری که خیلی راحت و انجام میشه متاسفانه این هستش که صبح بعد بازی فوتبال نشستن و در مورد داوری، در مورد مربیگری، در مورد نقل و انتقالات فوتبالیست‌ها، در مورد نقل و انتقالات بازی به تعویض‌ها صحبت کردن. این که الان مسئولیت بر دوش گردن آقای بایدن و وزارت خارجه و وزارت دفاع ایشون هست، در اون شکی نیست. صحبت‌های دیشب ایشون رو به هر چند که یک سری پیغام شاید بگیم مستدام سیاسی بود، ولی من خیلی سرد و شاید بگم سنگدلانه دیدم. صحبتی که به ما چه ربطی داره؟ این معمولاً به خصوص دموکرات‌هایی که اعتقاد دارن به حضور آمریکا در سراسر دنیا، نه در سراسر دنیا بلکه آنجایی که به نیاز به حضور آمریکا هست، اینا رو خیلی به مذاق بنده مثلا خوش نیامد. اما این رو نگاه میکنید ببینید که دو سوال هست. یکم، آیا موقعی که مردم آمریکا الان آخرین نظرسنجی که در آوریل بود 69% نظرسنجی که بعد از این افتضاح، و این رو دارم خیلی واضحانه میگم، این افتضاح در افغانستان اتفاق افتاده، 49% هنوز حمایت میکنن از خروج کل ایالات متحده از افغانستان. و دوم، منافع ملی رو که شما فرمودید چند بار، منافع ملی آمریکا رو هر دو حزب دیگه در ماندن در خاورمیانه و آسیای میانه نمیبینن. حضورشون رو میخوان تقلیل بدن، یعنی عملاً کاستن از ضرر هست در خاورمیانه و در آسیا میانه. منافع ایالات متحده به صورت دراز مدت در آسیا تامین میشه و به خاطر این هست. ولی به خاطر همین نگاه داشتن بیش از حد بعضی موقع به این مسئله چین، به مسئله آسیا، به مسئله 30 40 50 سال بعد، گهگاهی به نظر من یک تصمیمات کوتاه مدتی مثل نحوه خروج اتفاق میفته که برای خیلی هزینه داره. از اون طرف هم در نظر داشته باشید موقعی که کسی میاد خانه شما دزدی، بله شما میگید فلانی پنجره رو واگذاشت، فلانی در رو باز گذاشت، فلانی بهش تفنگ نکشید، ولی خود دزد و سارق رو شما نمیتونید اینجا بدون مقصر بمونید. طالبان، پاکستان و یک بخشی که بالاخره طالبان در اونجا بالاخره بخوایم یا نخوایم خواستگاه اجتماعی داره، هم قومی هم ایدئولوژیک. و از اون طرف هم اردوی ملی نجنگیدن. آقای بایدن دیشب گفت اشرف غنی نه جنگید نه صلح کرد، تا لحظه آخر نه جنگید نه صلح کرد. وزیر دفاع خودش آقای جنرال بسم الله که گفت دستهای ما رو از پشت بسته بودن. خیلی هم سخت انتظار داشتن بعد از 20 سال از جوانان کشورهای دیگر که آنجا بمانند و بجنگن، هرچند که بودیم و این رو بارها هم گفتم، یک عملیات، یک مأموریتی بود که انجام شده و بعد از اون تا کی این اتفاق باید. ولی باز عرض میکنم نحوه خروج در اون واقعا سوالات بزرگه و به نظر من دولت بایدن و وزارت خارجه و دفاعش و شورای امنیت ملی باید پاسخگو باشن سر این قضیه که چرا شما فکر کردید که بعد از خروج یک شبانه از بگرام چراغا رو خاموش کردن.
چطور میتونه حکومت افغانستان و دولت افغانستان مقاومت بکنه در مورد سیل هجوم طالبان؟ آقای شاهی، این تاثیراتش خیلی فراتر از افغانستان خواهد بود، اینطور نیست؟ شکی در این نیست. البته من تعجب میکنم که آقای آرامش تردید میکنند نسبت به اهمیت استراتژیک افغانستان برای ایالات متحده. اگر که افغانستان اهمیت استراتژیک نداشت، شاید ایالات متحده در دوران زمامداری چندین رئیس جمهور میلیاردها دلار اونجا خرج نمی‌کردند و دلیلش هم دلیل بسیار واضحی هست، به خاطر اینکه افغانستان تبدیل شده بود به یکی از بزرگترین پایگاه‌های رشد تشدد و اسلامگرایی افراطی که همینطور بارها و بارها در چند دهه گذشته ثابت شده مستقیما منافع و امتیازات ایالات متحده و شرکای ایالات متحده رو در منطقه هدف قرار میده. مثلا شما نگاه بکنید، بیشتر از 70 سال هست که ایالات متحده در کره جنوبی یک حضور نظامی داره و خب انتقادی که به آقای بایدن وارد میشه، خب مثلا خیلی ها میتونن این رو بگن خب ما چه اصراری هست که ما این نیروها و این پایگاه‌های نظامی خودمون رو در کره جنوبی نگه داریم، اگر که خودشون در واقع توانایی و ظرفیت این رو دارن. دقیقاً حرفی بود که آقای ترامپ میزد دیگه. دقیقاً حرفی بود که آقای ترامپ میزد. جایی است که مطمئنم ادامه برنامه‌های بعدی حتما ادامه میده. سپاسگزارم از هر دوی شما آقایون. آرش آرامش، کارشناس امنیت ملی، و افشین شاهی، استاد روابط بین‌الملل، اینجا در استودیو با ما در این روز تاریخی برای مردم افغانستان و طبیعتاً برای همه دنیا. ما میرسیم به پایان تیتر اول امشب. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب هم ببینید. تا برنامه بعدی، بدرود.